14 نکته خرید اسباب بازی برای شیرخواران و کودکان نوپا. گرچه شیرخواران و کودکان نوپا از بازی و اسباب بازی لذت میبرن و شاد میشن، اما باید به خاطر داشت که ایمنی همیشه باید اولین اولویت شما در خرید اسباب بازی باشه. چرا که سالانه هزاران کودک در اثر بازی با اسباب بازی‌های ناایمن دچار حادثه میشن و این موضوع میتونه زنگ خطری برای شما در زمان انتخاب و خرید باشه. در این ویدیو می‌خوایم 14 نکته ضروری رو مطرح کنیم که در زمان خرید اسباب بازی باید به اونها توجه داشته باشید. امیدواریم که این نکات بتونن به شما کمک کنن تا سراغ اسباب بازی‌های ایمن برید و از آسیب دیدن کودک جلوگیری کنید. نکته اول، انتخاب اسباب بازی‌های متناسب با سن کودک. از اونجا که اسباب بازی‌ها بر اساس هر گروه سنی ساخته میشن، بنابراین اسباب بازی‌های متناسب با سن فرزند خودتون انتخاب کنید تا در مرحله فعلی رشد به اون کمک کنه و ایمن باشه. به این منظور میتونید برچسب مندرج روی اسباب بازی و توصیه‌های مرتبط با حداقل سن استفاده از اونها رو به دقت مطالعه کنید. نکته دوم، اندازه اسباب بازی. از خرید اسباب بازی خیلی کوچیک خودداری کنید، چون احتمال زیادی وجود داره که کودک اونها رو به دهان ببره و به راحتی خفه بشه. نکته سوم، اسباب بازی‌ها باید مقاوم در برابر جویدن باشن. شیرخواران و کودکان نوپا برای کشف ویژگی‌های اشیا تمایل دارن که اونها رو در دهانشون بذارن، بجون یا حتی ببلعن. در نتیجه اسباب بازی باید در برابر جویدن مقاوم باشه، چون خطر خفگی برای فرزند شما ایجاد میکنه. 4. اسباب بازی‌های پر سر و صدا. اسباب بازی‌های با صدای بلند میتونن به سیستم شنوایی فرزند شما آسیب برسونن. به طور کلی از خرید وسایلی مثل آژیر یا اسباب بازی‌های موزیکال که دارای صدای بلند هستن خودداری کنید. نکته پنجم، اسباب بازی‌های با قطعات کوچک و شل. از اسباب بازی‌هایی که خیلی کوچیک هستن یا دارای قطعات قابل جابجا شدن هستن خودداری کنید. کودک شما به راحتی میتونه در حین بازی با اونها خفه بشه. نکته ششم، اسباب بازی‌های قابل شستشو. از اونجا که فرزند شما در این سن تمایل داره اسباب بازی‌هاش رو در دهانش بذاره، اسباب بازی‌هایی بخرید که قابل شستشو باشن. به طور مرتب اونها رو بشورید تا از نفوذ میکروب‌ها جلوگیری کنید. نکته هفتم، اسباب بازی‌های بدون بند، روبان، کش و سیم‌های بلند. برخی از اسباب بازی‌ها دارای بند، روبان، کش و سیم‌های بلند هستند. برای جلوگیری از خطر گیر کردن اندام کودک در اسباب بازی‌ها، هرگز اونها رو به صورت آویخته یا متصل به کالسکه یا صندلی بچه یا ناحیه گردن کودک قرار ندید و مطمئن بشید که قسمت‌های خطرناک اون رو بیرون آوردید، چون ممکنه فرزند شما ناخواسته خودش رو با اونها خفه کنه. نکته هشتم، اسباب بازی‌های دارای لبه‌های تیز. مطمئن بشید که اسباب بازی‌های کودک صاف و صیقلی هستند و لبه‌های تیز یا بیرون زده ندارن. نکته نهم، اسباب بازی‌های الکتریکی. به دلیل اینکه کودک اسباب بازی‌های الکتریکی رو میتونه بجوه، خطری جدی محسوب میشن و به فرزند شما آسیب میرسونن. نکته دهم، اسباب بازی‌های سمی. اسباب بازی‌هایی که ساخته شده از لاستیک، رنگ یا پلاستیک بی‌کیفیت هستن برای کودک شما خطرناک و سمی هستند. به این دلیل که احتمال زیادی وجود داره که اونها حاوی مواد سمی باشن و حتی برخی از اونها قابل اشتعالن. قبل از اینکه به کودک خودتون اجازه بدید با اونها بازی کنه، مطمئن بشید که اسباب بازی‌هایی که انتخاب می‌کنید هیچ یک از این ویژگی‌ها رو نداره. بعد از خرید اسباب بازی، ابتدا پوشش محافظ مثل پوشش لاستیکی اون رو جدا کنید و بعدش اون رو در اختیار کودک قرار بدید. نکته 11، اسباب بازی‌هایی که به اشیا شلیک می‌کنن. اسباب بازی‌های فانتزی که به اشیا شلیک می‌کنن برای شیرخواران و کودکان نوپا مناسب نیستن، چون کودک میتونه به اشتباه چیزی رو مستقیما به چشم یا دهان خودش شلیک کنه. نکته 12، بادکنک‌های کودک. متاسفانه بادکنک به راحتی مخصوصا در دست‌های کودک میترکه و خفه شدن با لاستیک بادکنک بسیار آسونه. نکته 13، اسباب بازی‌های سنگین. بعضی از اسباب بازی‌ها میتونن برای کودک شما بسیار سنگین باشن. باید در نظر داشته باشید که اگر اسباب بازی روی اون بیفته میتونه به اون آسیب برسونه یا خیر. قبل از اینکه به نکته آخر برسیم، اگر از این ویدیو خوشتون اومد لایک و سابسکرایب فراموش نشه. زنگوله رو هم فشار بدید که از جدیدترین ویدیوهای ما مطلع بشید و کمک کنید که این ویدیو به دست افرادی مثل خودتون برسه. نکته آخر، اسباب بازی دست دوم یا تهیه اسباب بازی از فروشگاه‌های نامعتبر. اسباب بازی دست دوم ارزونن، اما چون قبلا استفاده شدن ممکنه دارای باتری، روبان، سیم، مهره، دکمه، چشم یا قطعات پلاستیکی باشن که به راحتی جدا میشن
و میتونه برای کودک شما خطرناک باشه. این اسباب بازی‌ها جز اسباب بازی‌های ایمن برای شیرخواران و کودکان نوپا نیستن، چون خطرات زیادی رو به همراه دارن و حتی اگر قطعات شل هم نداشته باشن، باز هم حاوی میکروب‌های زیادی باشن. سعی کنید برای خرید اسباب بازی به فروشگاه‌های معتبر مراجعه کنید. به یاد داشته باشید که فرزند خودتون رو در بازی همراه کنید. امیدواریم حس خوبی از خرید اسباب بازی برای فرزندتون پیدا کرده باشید. خرید مبارک.